السلام علیکم. انشالله که خوب باشین، جور باشین. امروز نه بلاگ از مو است آلو کباب جو که نافل آسان طریقه شما نشان میدم. خب مزهدارم مایا اینجا مو گرفته تخم او جوشی والا और शिमला मिर्च हम شما استعمال میتونین، मिर्ची سبز هم استعمال میتونین دیگه، گندنه और پیاز هم ریزه ریزه کده. اینجا مو آلو را جوش داده بوده، بس ایرا میگری خوب به میتر پیس مونیم. اورینجی ما تخم گرفتم، تخمی آجوشی والا اینا رو ما میگری میده میده مونیم. شما ایر میتونین رنده هم کنین، بس جو که برای افطاری که تایم کم بودک از این خاطر ما اینا را میتر پیس مونم. اینجی مو تخمم گرفته میده میده کده. حال مو برای زیاد مونی پیاز کد گشنیز مرچی سبز اینا رو مو اندس کده میکس مونی کدم زی ताकि उन्हार एक लहजा मुँह में ली और मुँह माशमो निशान بدم कि कदम कदम मसाला इस्तेमाल मरेन नमक यस्ता हस्ब जायका बिगरिन और दिका हल्दी पाउडर हम شمو تقريبا 1 चम्मच बिगरिन इशस्ता लाल मिर्च इरम شمو मेथनिन हस्ब जायका बिगरिन कसूरी يم मेथनिन شمو 1 قاشق बिगरिन يكيستا कॉर्नफ्लोर استا जो कि شما برای سوپ وغیره استعمال مونین. بس اگر پیش شما کورنفلور نیست شما میتونین که آرد میده گرتکین. ما خوینزی کورنفلور اد مونم زیاد خوب شمایم. آل مای مساله را اینجی میگرم تمام شرا انداز مونم. اینجی مساله را ما اد کدوم آل مای نار تمام شی یک جای میکس مونم. और تخمی آجوش والا که ما انداز کدوم اون زیاد مزدار مایا ضرور شما دفعه ترای کن دیگه. یک خوب خوشبویم داره. بس دیگه این فول آسان است اور شما میتونین اینا را جور کده برای در فریزر بیلین. سم تایم که کارشم شده که چانه گلا شما میتونین یک فرای کن بس و اینا خود خراب نمونه. شما میگنین درو اینا فول میکس شده. اینا که مو میکس کردی ما دیسته خور کم برایشی تیل زدم. حالی ما یک کم میگرم اینا را یک 5 منت میتر بیلین تاکه او خود خور بگیره. بس 5 منت بعد یک کم دیسته خور تیل زده اینا را بگیرین تمزو مطابق جور کن. سلکن ماشاءالله چی سوفت آمده و امکانش نیست که اینا در تایمی فرای کدوم میده میده شونه. اینجی مو میتر گل گل چکی جور کده. مو اینجی گرفته دودنه تخم میگریم. اینا رو مو منی پلیت انداز کده خوب پیست مونی. ایرا خوب پیست کن. اینجی
مو تخمه پیست کردی. آلما اینجا تاور گرفتم، کم گرم کردم. منیزی کم اویل انداز منم. این ملی یکم گرم شونه. اینجا ما گرفتم بتر پیپر جو که برای کیک و غیره بی ما استعمال منم. شما اگر ازی در خانه موجود نبود ضرور نیست، اخبار و غیره هم استعمال میتونین. چون ما همیشه کیک و غیره جور نمی زیاد کاری مایا ازی وجه ما اینا را من پلیت انداز منم. اینا کیستن در استور و غیره ملاو میشه، لیکن زوریا کیستن دبر وطیر میگره میده میده کده انداز منه بزمی خوب تیار ملاو میشه. ما مکس کی ضرورت مست مکس انداز کدوم. اینا کی مطلب کزنا کی آلو کباب کنین، आलू पराठा कनीन और इंदिक समोसे वगैरह ज़्यादा खूब शिमाया लेग पीस इंजी كيستا ما आलू कबाब गरفتهم مني دوخ من دسكتهم بعد ما ورا ده زي باودر قط كده ميلم كي سرخشنا. هنا استان ديسي إن متى دانة دانة ديجا شمو هر کدام آلو کباب بگیرین. ده تخم میتر میکس کن، ده دیسی میتر میکس کن، ده دیسی پاودر और شما اینا رو بگیرین دانه دانه بیلین. ماشاءالله اینا لی ده هلکا آنچ بیلین خودش ناش سرخ میشم. انشالله ویدیو ضرور خوش اومده باشه. لایک سابسکرایب کنین. باز مو بخیر مزید کدی نیو ویدیو ملاو میشیم. اینجی یک سایت از اینا فرای شده. مو میتر ایره ده هلکا آنچ پختمونی زیاد تیز نیلن تایشی که در مخرم. اینجی در وشمونین آلو کباب شده تیار. این میتمو باری باری پخته کده موریم
और اینا دیگه از تیستم زیاد مزه‌دار آمده. ضرور ترای کن، خوش اومده انشالله. بس اور هایی که به گفتنی بودم که شما میتن ما چندان ساده هم جور کدوم جو که من که خوش ندارم من امزو پاودر که ما میکس کدوم نه دسی پاودر که است بس ساده میتنین اینا را ما ساده کدوم ساده شم آسان است جست تخم استعمال کن بس और बाकी ना कि मन तक شما میتونین मतलब می که شما گفته بودم نه جیسه می آلو وغیره بود اینا که ما تایم میکس کردم بس ما شما را نشان دادم که ما گل گل تیکی جور کده بس شما میتونین ویداوت گل گل لگو شیب دیگه بیدین ما اینا لکم شما نشان میدم که ما کستم کم انتر شیب मतलब دیگه رنگام جور کدم جیسه کباب علی شما سیل کنین ما سیم تو سیم این میگن شما مایرا دیگه شیب دادم کباب علی جور کدم از این خاطر ما شما رو گفتم که شما هر رنگ شیب داده میتونین بس جست ما هم ترکایش که شما نشان دادم و متا جور کن باقی دیگه برای شما است که هر رنگ شیب میدین میگن ماشاءالله زیاد خوب شی کلرم بال کده और مو این میتر شیب داده دانه دانه میتر سرخ کده موری اینجا شده آلو کباب تیار انشالله که خوش شما بایه بخیر باز بخیر کدنی ویدیو میلاو میشی دیگه خلق کلو بیلین